سردخانه. مردی در کارخانه توزیع گوشت کار میکرد. یک روز که تنهایی برای سرکشی به سردخانه رفته بود، در سردخانه بسته شد و داخل سردخانه گیر افتاد. آخر وقت کاری بود. با اینکه بسیار داد و فریاد کرد، اما هیچ کس متوجه گیر افتادن او در سردخانه نشد. بعد از 5 ساعت که مرد در حال مرگ بود، نگهبان کارخانه در سردخانه را باز کرد و او را نجات داد. از نگهبان پرسید که چطور شد به سردخانه سر زد. نگهبان جواب داد: من 35 سال است در این کارخانه کار میکنم. هر روز هزاران کارگر به کارخانه میآیند و میروند، ولی تو یکی از معدود کارگرهایی هستی که موقع ورود با ما سلام و احوال پرسی میکنی و موقع خروج از ما خداحافظی میکنی و بعد خارج میشوی. خیلی از کارگرها با ما طوری رفتار میکنند که انگار نیستیم. تو امروز هم مثل روزهای قبل به من سلام کردی، ولی خداحافظی تو را نشنیدم. برای همین تصمیم گرفتم برای یافتن تو به کارخانه سری بزنم. من منتظر احوال پرسی هر روزه تو هستم، به خاطر اینکه از نظر تو من هم کسی هستم و وجود دارم.